بعد رفتنت هر لحظه عکس‌های سامانم را با عکس‌های سیاه و غم‌آلود عوض می‌کردم. گمان می‌کردم که با دیدن عکس‌ها دردم را کم احساس می‌کنی. گمان می‌کردم شاید رحمت می‌آید و برمیگردی. اکنون پی بردم که اگر شخصی از نبودنت دلتنگ نشد و یادت نکرد، اگر تنها از دلسوزی نزدت برگشت، پس آماده باش که زمان باز تو را تنها خواهد گذاشت. حالا میخندم تا اشکم را نبینی. حالا شادی میکنم تا غمم عیان نگردد. حالا نه آمدنت را بلکه خوشبخت بودنت را میخواهم.